فصل پاییز فیلم‌های زیادی داره میاد. میریم که ببینیم 5 تا از این فیلم‌ها ارزش دیدن دارن یا نه. خوش اومدید مووی دیلر. درسته، فصل پاییز مدام داره فیلم میاد برای دانلود با کیفیت‌های خیلی خوب. فیلمایی که خیلیشون مهمن، کاندید اسکار شاید بشن و قطعاً راجع به همشون صحبت میکنیم. من اینجا مثل همیشه معرفی کنم واقعا ارزش دیدن دارن یا نه. توی این برنامه هم به 5 تا از این فیلم‌ها میپردازیم. پس برو بریم با فیلم اولمون. One Battle After Another، نبردی پس از دیگری، به کارگردانی جناب پل توماس اندرسون. Who's this? این 10مین فیلم پل توماس اندرسون با یه بودجه 130 میلیون دلاری با بازی لئوناردو دیکاپریو، شان پن و بنیسیو دل تورو. داستان فیلم چیه؟ کوتاه بهتون میگم. فیلم داستان گروهی به نام فرنچ 75. این گروه چیکار میکنن؟ این گروه کمک میکنن به کسایی که مهاجر هستن و قرار اخراج بشن. خرابکاری میکنن، جای مختلف بمب میذارن و یه جورایی بر ضد دولت کار میکنن. لئوناردو دیکاپریو و همسرش توی این گروه هستن. شان پن هم کسیه که دنبالشونه و قراره بگیردشون، داره تعقیبشون میکنه. بعد از 16 سال که اون گروه از هم پاشیده، همچنان آقای شان پن به دنبال این گروه و به دنبال این اشخاص هستش و دیکاپریو قراره که دخترش رو از این مهلکه نجات بده. این یه خلاصه خیلی کوتاه بود. همونجوری که گفتم ما با یه فیلم 130 میلیون دلاری طرف هستیم. میشه گفت پرهزینه ترین فیلم پل توماس اندرسون. بالاخره دیکاپریو به آرزوش رسید، پل توماس اندرسون همکاری کرد. من هنوز همه فیلم‌های سالو ندیدم. تا اینجای کار بهترین فیلم امریکاییه که ساخته شده در سال 2025 و قطعاً کاندید چندین جایزه میشه. احتمالاً برای کارگردانی و برای فیلم جایزه میگیره. ما با یه فیلم سیاسی و دارک کمدی طرف هستیم. نمیتونم بگم که همه فیلم به مسائل سیاسی میپردازه. چرا؟ مسائل سیاسی هم داخلش هست، اکشن هم داره، یه کمدی هم داره که اگر فیلمو ببینید متوجه میشید دارم راجع به چی صحبت میکنم. بازی‌ها خیلی خوبه. دیکاپریو مثل همیشه، شان پن که بهترین بازی‌هاش انجام داده. یه بدمن عالی و یه نقش کوتاه از بنیسیو دل تورو که به یاد همه میمونه. قطعاً این فیلم مهمه، کاندید و جایزه حتما میشه و 100% بهتون پیشنهاد دیدنش رو میدم. پس اولین فیلم ما که قطعاً ارزش دیدن داره، One Battle After Another. I wanted to protect you from all your mom's stuff, from all my stuff, even though I know that's impossible. دومین فیلم ما استیچ هد، سر دوخته، یه انیمیشنی که تازه اومده و یه کمی هم سر و صدا کرد. حالا داستان از چه قراره؟ الان بهتون میگم. داستان توی قلعه عجیب بالای تپه میگذره که دانشمند دیوونه سالهاست موجودات عجیب و غریب رو میسازه. اولین ساختش استیچ هده، موجودی کوچیک با سر دوخته شده که همیشه تو سایه ها زندگی کرده و کسی جدیش نگرفته. همه چیز وقتی عوض میشه که یه سیرک مرموز به شهر نزدیک قلعه وارد میشه و توجه ناگهانی به این موجودات جلب میکنه. استیچ هد ناخواسته وارد دنیایی میشه که نه اونو میشناسه نه میدونه با اون چیکار بکنه و همین شروع یه ماجرای تازه است براش. این انیمیشن چند تا مشکل داره. نه برای بزرگسالا ساخته شده و نه برای خردسالا ساخته شده و این دقیقاً اون مشکلیه که این انیمیشن داره. نمیتونی زیاد جدیش بگیری، نمیتونی هم با اون شوخیاش درست حسابی ارتباط برقرار کنی. برای همین منم نتونستم اونجوری که باید شاید ارتباط باش برقرار کنم. من خودم از طرفدارای انیمیشن هستم ولی این یکی راستش نتونست اونجوری که باید شاید به دلم بشینه. کسایی که انیمیشن میبینن، همه انیمیشن‌ها رو میبینن، دنبالش میکنن یا بچه کوچیک توی خونه دارن، شماها ببینید فیلمو. ولی کسایی که وقت ندارن، فیلم‌ها رو سلکت میکنن، گزیده نگاه میکنن، نه، ارزش دیدن برای اون اشخاص نداره. پس دومین فیلم ما استیچ هد. شمایی که انیمیشن میبینید ببینید ولی بقیه We did it! I did it! Welcome to Almost Life. Registered trademark, patents pending. فیلم سوم از مهمترین فیلم‌های سال از سینمای کره. بله، از سینمای کشور محبوب من، کره جنوبی. و این کره جنوبی و این کارگردان هیچ موقع شما رو مایوس نمی‌کنه.
No Other Choice، راه دیگه ای نیست، به کارگردانی پارک چان ووک، از استادان سینمای کره، کارگردان اولد بوی، ندیمه و Decision to Live، آخرین فیلمی که ساخته بود. به نظر من این کارگردان مهمترین کارگردان آسیاییه که داره فیلم میسازه و این فیلمش هم بهتون میگم. داستان درباره مردیه که مدتاست بیکاره و زیر فشار زندگی داره کم کم خورد میشه. وقتی میبینه هر دری به روش بسته شده، ذهنش به سمت تصمیم عجیب میره. اگر رقبای کاریش نباشن، شانس اون بیشتر میشه برای گرفتن یک کار. این فکر ساده کم کم تبدیل میشه به مسیری غیر قابل پیش بینی، جایی که طنز تلخ و بحرانهای واقعی تو زندگی یه آدم معمولی با هم گره میخورن و هر انتخاب او پیامدهای تازه‌ای رو ایجاد میکنه. این فیلم بر اساس یک کتاب به نام عکس تبر ساخته شده. یه فیلم فرانسوی هم هست به همین نام، ولی این فیلم بر اساس اون کتابه، نه بر اساس اون فیلم. داستان فیلم داستان خیلی جالبیه، ولی باید توجه داشته باشید یه کمدی توی فیلم هست. بعضی از صحنه‌ها، سکانس‌ها رو نباید جدی بگیرید، ولی فیلم برداری عالی، طراحی صحنه تو بالاترین کیفیت خودش، بازی بازیگر نقش اول همون کسی که تو فیلم آی ساو د دیویل و سریال اسکوید گیم دیده بودیش، پارک چان ووک خودش در بهترین حالت. و فیلم قطعاً برای دیدن مناسب هست و بهتون پیشنهادش میدم فیلمو حتما ببینیدش. Decision to Live، چاره دیگه ای نیست. 나는 내 식구들 입에 밥을 넣어주기 위해 무슨 짓이든 한다. فیلم چهارم ما از کارگردانیه که خودم طرفدارشم، ولی متاسفانه این سالها خیلی پرکار شده. تقریبا هر سال داره ازش یه فیلم جدید میاد. After the Hunt، بعد از شکار، به کارگردانی لوکا گوادانینو و با بازی جولیا رابرتس و اندرو گارفیلد. داستان فیلم توی فضای دانشگاهی روایت میشه. ما یه استاد دانشگاه رو داریم که خیلی با اعتباره و زندگی نسبتاً آرومی داره، ولی این زندگی آروم با طرح اتهام سنگین علیه یکی از دانشجوهاش و همکاراش زیر و رو میشه. این اتهام تمام تعادل شغلی و شخصی او رو به هم میزنه و فضای دانشگاهی که همیشه خونه امنش بوده تبدیل میشه به یه میدون جنگ و فشار زیادی رو بهش وارد میکنه. قضاوت و سوالای اخلاقی اونو مجبور میکنه که بین حفظ اعتبارش و روابطش یکی رو انتخاب کنه. ولی مشکل همینجاست. فیلم سعی میکنه که خودش زیادی جدی بگیره، ولی حرف تازه‌ای برای گفتن نداره. به علاوه ریتم کند داستان خیلی آروم جلو میره، به ما کم کم این اطلاعاتو میده، ولی این اطلاعات موقعی به دست ما میرسه که انگار از فیلم جلو زدیم و ما دیگه خودمون حد زدیم. اینجاست که برای ما اتفاقی که برای شخصیت‌ها میفته دیگه خیلی مهم نیست. بازی بازیگرا به نظر من اونقدر خوب در نیامد. شخصیت‌ها اون حس رو به من نمیدن که واقعاً توی این اتفاق گیر افتادن، واقعاً درگیر چنین رابطه‌ای شدن و همین مشکل باعث این شده که فیلم خیلی کشدار به نظر برسه. کاش فیلم کوتاه بود، خیلی کوتاه‌تر بود. و متاسفانه من این فیلمو نمیتونم بهتون پیشنهاد بدم چون چیز تازه‌ای نداره. پس فیلم چهارم ما After the Hunt به کارگردانی لوکا گوادانین به نظر من ارزش دیدن نداره. You know the truth and you won't say it because it'll make you look bad. You should be ready. Ready for what? میریم سراغ فیلم پنجم. یه فیلم جالب بهتون معرفی کردم از پل توماس اندرسون، یه فیلم دیگه از پارک چان ووک، ولی این فیلمی که الان بهتون معرفی میکنم به نظر خودم یه سورپرایز بود. من اون دوتا فیلمو که گفتم ارزش دیدن داره منتظرش بودم، ارزش دیدن هم داشت، ولی اصلا منتظر این فیلم نبودم. سورپرایز شدم. به شماها پیشنهاد میدم حتما ببینیدش، شما هم سورپرایز میشید. چه فیلمی؟ الان بهتون میگم. روفمن، مرد پشت بامی، به کارگردانی دریک سیان فرانس. این کارگردان کجا دیده بودیم؟ یه درام عاشقانه بود چند سال قبل به نام بلو ولنتاین با بازی رایان گاسلینگ و یه فیلم دیگه هم بود دوباره با بازی رایان گاسلینگ و برادلی کوپر به نام جای میان بلوط‌ها. اون فیلم رو هم همین کارگردان ساخته بود. چند سالی بود که کمکار بود ولی دوباره برگشته با یه داستان فوق‌العاده زیبا، فوق‌العاده احساسی و فوق‌العاده گرم با بازی چینینگ تتوم
و کریستین دانست. حالا داستان چیه؟ بهتون میگم. فیلم بر اساس زندگی واقعی یه دزد عجیب ساخته شده. مردی که برخلاف دزدای معمولی همیشه از سقف رستورانا وارد میشه. بعد از دستگیریش به زندان میفته و بعد از فرار از زندان تصمیم میگیره دیگه اون آدم سابق نباشه و دنبال شروع تازه بگرده. اون مخفیانه وارد فروشگاه اسباب بازی فروشی میشه و سعی میکنه که اونجا پنهون بشه و زندگیشو از نو بسازه. اما خیلی زود گذشته‌اش مثل سایه دنبالش میاد و تلاششو برای ساختن خودش با چالش‌های غیرمنتظره روبرو میکنه. همونجوری که گفتم این فیلم فوق‌العاده گرم و احساسیه. بر اساس داستان واقعی شخصی ساخته شده که اوایل سال 2000 این اتفاقا براش افتاده بوده توی مرکز امریکا. ما با شخصیت همراه میشیم، ما براش دل میسوزونیم، ما باهاش اشک میریزیم، ما براش خودتون ببینید. بهتون قول میدم که از این فیلم خوشتون میاد. برای من کامنت میذارید، به دوستاتونم معرفیش میکنید. یکی از گرمترین و بهترین فیلمایی که من تو این چند وقت دیدم، مناسب برای این پاییز و زمستون. از دستش ندید. We all like going back in time and imagining how things could have gone differently. Like what if I made different choices? این بود سومین پارت از این سری برنامه‌ام. امیدوارم دوست داشته باشید. حتما برام بگید نظرتونو راجع به فیلم‌های روز صحبت بکنیم یا نه، بیشتر کدوم فیلم‌ها. به دوستاتون آیا این فیلم‌ها رو معرفی می‌کنید؟ آیا کانال ما رو به دوستا معرفی می‌کنید؟ خیلی خیلی منتظر کامنت ها و نظراتتون هستم. مثل همیشه لایک، سابسکرایب، زدن اون زنگوله بزرگترین کمکی که من میکنید. پس تا برنامه بعد.